درود دوست عزیز، من دیبا نوروزنژاد هستم. به کانال سیکرت آف موویز خوش اومدین. این ویدیو متعلق به سریال شربت ذوق‌العقد قسمت 106 ترکیه هستش. لطفاً کانال رو سابسکرایب کن که ما رو گم نکنی. وقتی عبدالله خان میاد توی اتاق ایشیل گوشی رو میذاره زیر میز و میگه سوسک دیدم، ببخشید که طورم ترسوندم. نورسما بعد از معاشقه دیشب صبح زود بلند شده و میره صبحونه رو آماده کنه و به فراز میگه وقتی که حامله شدم نسبت به بو حساس‌تر میشم. ایشیل صبح که بیدار میشه به این فکر میکنه که کی داره اذیتش میکنه. میره سر میز صبحونه و به فاتح و دعا میگه عبدالله خان رفته که بچه این نیلای رو ببره پیش مصطفی. سر موضوع دیدن بچه ایشیل و فاتح و دعا با هم صحبتشون میشه و ایشیل دائم به مصطفی میگه دیوونه. دعا به زور میره که فاتح رو بدرقه کنه. نورسما سر صبحونه میگه امروز میخوام برم آذرخش خانومو ببینم و فراز میگه من کار دارم و نمیتونم بیام. آسوده میگه نورسما جون من خودم باهات میام. سوتاب به ذوالفقار زنگ میزنه که باهاش بیاد بره بندر که بتونه یه نفر رو اونجا تور کنه. سلماز خانم یادش رفته که با آذرخش آشتی کرده بوده و آذرخش میترسه که دوباره مادرش بیمار شده باشه و بوسش میکنه و دوباره آشتی میکنن. عبدالله خان که میاد دنبال بچه این نیلای اول میگه نمیام و بعد تصمیمش عوض میشه و باهاشون میره. اصیل داره ترکیه استانبولی به آبدین یاد میده و تدارکات مهمونی شب توی قایق رو میبینه. سوتاب و ذوالفقار میرن بندر و سوتاب چشمش به اصیل میفته و ازش خوشش میاد و میگه به نظرم این میتونه میلیونر باشه. جلوی پای اصیل و آبدین خودشو میزنه به قش و میفته روی زمین. آبدین بلندش میکنه ولی اصیل زیاد بهش اهمیت نمیده. ایشیل میره بیمارستان ملاقات کرای و مادرش میگه بچم توی کما هستش. اصلا چشمش رو باز نمیکنه. ایشیل اونجا مطمئن میشه که تهدید از طرف کرای نبوده. وقتی عبدالله خان و نیلای میرن پیش مصطفی از دیدن بچهش خیلی هیجان زده میشه و میخواد بره سمت نیلای. ولی نیلای خودش رو کنار میکشه و مصطفی از این قضیه ناراحت میشه و به پدرش گله میکنه که مگه من چیکار کردم که نیلای باهام اینطوری میکنه. عبدالله خان پسرش رو دلداری میده و میگه همه چیز درست میشه. آذرخش میره دیدن نیلگون که ناراحت پسرش و آلبوم عکس پسرش رو داره نگاه میکنه و با هم دیگه یکم درد دل میکنن. اصیل میاد دفتر آسوده و بهش میگه میخوام امشب همه رو دعوت بکنم توی قایق. به آبدین گفتم بره همه رو دعوت کنه. عمر میره دیدن فاتح و از قایقی که اصیل خریده بوده و دعوتش صحبت میکنه و فاتح میگه قایقی که با پول ما خریده حالا میخواد با اون پوز بده، من اصلا نمیام. در اصل صاحب این شرکت ما هستیم. عمر میگه اگر صاحب شرکت هستی پس یه جوری رفتار کن که در خور شأنت باشه. من نمیفهمم چرا موضوع رو شخصی برداشت میکنیم. ما با همدیگه شریک هستیم. تو 2 ماهه که داری اینجا زحمت میکشی. ما عمرمون رو وقف این شرکت کردیم. اگر اینطوری بخوای بکنی خسته میشی. نمیخوام این قدرتی که به دست آوردی چشمتو کور کرده باشه. فاتح میخوام فردا تو رو توی اون قایق ببینم. ایشیل میره دیدن لئو ناراحت و میگه این موضوع خیلی داره طول میکشه. من دیگه نمیتونم این ابو رو تحمل کنم. یه فکری به سرم زده. ما باید پول نقد ازش بگیریم. من میخوام یه کار را بندازم و بعدش ورشکست بشم. کار دوم و سومم همینطور و پولا رو برداریم و با هم دیگه بریم. نورسما کیت زمان بارداری خریده و به فراز زنگ میزنه و مسئله رو باهاش در میون میذاره و میگه ببخشید که اینقدر موضوع رو کش دادم برای بچه دار شدن. فراز میگه زندگیم من یکم کار دارم بعداً حرف میزنیم. بعدم دوست دخترش رو سوار ماشین میکنه. نیلای با ناراحتی میاد خونه و از دیدارش با مصطفی صحبت میکنه و سوتاب هم بهش میگه بچه رو بذار پیش من و برو یکم بگرد. سلماز خانوم به آذرخش میگه من دلم برای این نوام تنگ شده. میخوام برم ببینمش. آذرخش میگه من دلم نمیخواد تو اون خونه بیام. هر وقت خواستی عمر میبرتت. سلماز خانوم میگه یعنی من تنهایی نمیشونم برم نوامو ببینم؟ آذرخش ترشرویی میکنه و میگه فعلا باید به کمال راضی باشی. بعد از اینکه آذرخش میره بالا، سلماز خانوم پشت سرش صحبت میکنه. نورسما و آسوده وقتی که دارن تو ماشین میرن به سمت خونه آذرخش، یکم با هم گپ میزنن و نورسما از اشتباهات گذشتش پشیمونه و میگه میخوام خوب بشم. ولی شما چرا مثل قبل خوشحال نیستی برای بچه دار شدنمون؟ آسوده میگه این تغییرات ناگهانی نمیدونم بعدش چی میشه.
ولی اگر تو با فراز حرف زدی و به توافق رسیدین پس منم اعتراضی ندارم. فراز دوست دخترش رو برده به یه بوتیکی که براش خرید کنه. دم در نیلای رو میبینه و به دوست دخترش میگه برو کنار. نیلای میاد جلو و با هم احوالپرسی میکنن و فراز میگه اومدم برای نورسما خرید کنم. نیلای میگه تو نمیدونی آبجیم اینجور سلایق نداره؟ زود باش با من بیای که بریم براش یه چیز مناسب تهیه کنیم. دو داره با بچهش بازی میکنه و بچه بهونه‌ای باباشو میگیره. دو هم به فاتح زنگ میزنه و فاتح درگیر کارش و میگه سریعتر حرفتو بزن. چی میخوای دعا؟ دعا عصبانی میشه و گوشی رو قطع میکنه و یاد زمانی میفته که فاتح خیلی عاشقانه باهاش رفتار میکرد. نورسما و آسوده میرن خونه آذرخش و نورسما از دیدن بچه خیلی احساساتی میشه و میگه ما هم میخوایم بچه دار بشیم. نیلای و فراز یه نیم ست برای نورسما در نظر میگیرن و نیلای به فراز تیکه میندازه که نکنه تو هم یه کاری کردی که میخوای از دل آبجیم در بیاری. ایشیل وقتی که میرسه خونه و میاد توی اتاقشون میبینه که عبدالله خان نمازش تموم شده و داره سجاده رو برمیداره. ازش راجع به مصطفی سوال میکنه که ببینه آیا مصطفی میتونه به بیرون درس پیدا کنه یا کسی میره ملاقاتش که اون نامه رو براش فرستاده باشه؟ عبدالله خان میگه نه اون نمیتونه بیاد بیرون و کسی هم که بخواد بره ملاقاتش باید با ما هماهنگ کنه. آسوده به عبدالله خان زنگ میزنه و برای فردا شب جشن توی قایق دعوتش میکنه. عبدالله خانم به ایشیل میگه دعوتمون کردن برای فردا برنامه ریزی نکن. دعا داره با جمره بازی میکنه و جمره بهونه روی زدن رو میگیره و همون موقع که دعا داره براش یکم روژ میزنه فاتح سر میرسه و سر این مسئله دعواشون میشه و آبجی حیات میاد جمره رو میبره. دعا به فاتح میگه اینجا نمیتونیم حرف بزنیم. باید بریم یه جا بشینیم شام بخوریم و با آرامش حرف بزنیم. قرار میشه که شام برن بیرون و وقتی که عبدالله خان اینو میشنوه میگه اینجا این همه غذا هست. ایشیل میگه بذار برن بیرون جوونن مثل ما توی خونه نشینن. دعا میاد پایین و در جواب ایشیل که میگه خوش بگذره میگه قرار نیست که زیادم خوش بگذره. فاتح میگه بیا بریم اینجا بحث نکنیم. بعد از رفتنشون عبدالله خان میگه اینا چشونه؟ ایشیل میگه اگر فاتح اینجوری بد اخلاقی بکنه دوباره این دختره رو از دست میده. اصیل میاد خونه و جریان قایق رو تعریف میکنه و فراز میگه من نمیدونستم. آسوده میگه اگر تو توی شرکت بودی متوجه میشدی. بعدم نورسما و فرازم دعوت میکنه و فراز میگه توی این دوره همیا همیشه یه مشکلی به وجود میاد. آسوده میگه میخواد چی بشه؟ فوقش غرق میشیم دیگه. اصیل میگه من همه پیشگیری‌ها رو کردم. خیالتون راحت باشه. جایی که من باشم مشکل پیش نمیاد. ایشیل بعد از شام به عبدالله خان میگه یه چیزی میخوام بهت بگم ولی عصبانی نشی. من توی این خونه حوصله‌ام سر میره. بچه دارم که نمیشم بخوام بشینم بچه‌مو بزرگ کنم. میخوام کار کنم. عبدالله خان اول راضی نمیشه که ایشیل بوتیک بزنه و بعد به خاطر اینکه سرگرم بشه میگه هر کاری که دوست داری بکن. دعا توی رستوران لب به غذاش نزده و فاتح میخواد زیر زبونش رو بکشه و ببینه مشکلش چیه. دعا بحث جدایی رو پیش میکشه و میگه چرا جلوی چشم دخترمون زندگی رو برای هم به زندان تبدیل کنیم. فاتح میگه بهتره که یه ذره به شوهرت احترام بذاری. دعا میگه تو هوایی شدی. خودتو از همه برتر میدونی و همه جا منو تحقیر میکنی. بیا مثل دوتا آدم اجتماعی از هم جدا بشین. فاتح با جدایی مخالفه و میگه من خیلی خوشبختم. اما دعا میگه من خوشحال نیستم. فاتح میگه چرا خوشحال نیستی؟ چیزی برای لوسبازی وجود نداره. تو زندگی چی کم داری؟ تو به جای هر دومون داری زیادی فکر میکنی. یکم آروم باش. نمیدونم چی توی سرته ولی اگر بخوای جمره رو از من دور کنی و توی ثروت و آسایش باشی این خیال رو نکن. مشکلات همیشه پیش میاد. زندگی تو بکن، غذا تو بخور، برو برای خودت خرید و گردش کن. دعا از این حرف فاتح اشکش در میاد و به هم میریزه و فاتح هم میگه اصلا صورت حسابو میگیریم و میریم. به شبمونم گند زدی. نیلای و سوتاب نشستن دارن راجع به اتفاقات روزشون صحبت میکنن. اگر تا اینجا ویدیو رو دوست داشتی لطفاً لایک و بزن که ادامه بدیم. عمر قضیه مهمونی قایق رو عنوان میکنه و آذرخش راضی نیست که بره ولی سلماز خانم میگه من اینجا هستم و مواظب کمالم. شما برین خوش بگذرونین. از عمرم میخواد که یه روز ببرتش که نوش رو ببینه. عمر به آذرخش میگه قراره که فردا با حاکان و وکیلش بریم پسر نیلگون و فرکان رو ببینیم. البته اگر قاضی اجازه بده. وقتی فاتح و دعا وارد خونه میشن
بحثشون میشه و عبدالله خان میگه بیان بشین ببینم قضیه چیه. دعا قضیه طلاق رو عنوان میکنه و فاتح نمیخواد همچین چیزی رو پدرش بشنوه. عبدالله خان میگه دخترم سر عقل بیاین. من اگر قاضی باشم نه شما رو طلاق میدم نه عقدتون میکنم. ایشیل میگه عزیزم فردا مفصل میشینیم با هم دیگه صحبت میکنیم. فاتح میگه فکر کنم که دعا یکم دلش گرفته به خاطر این حرفو زده. عبدالله خان میگه نمیشه که تو هر بحث و دعوای هر بار بحث طلاق کشیده بشه. بعد از اینکه دعا شب بخیر میگه و میره، عبدالله خان فاتح رو نگه میداره و بهش میگه برو با مادرش صحبت کن. ایشیلم میگه برو براش یه کادو بخر. آسوده میاد میبینه که فراز توی اتاق کارو داره چت میکنه. بهش میگه جای چت کردن برو پیش زنت. گفتی و خندیدی دیگه بسته، ولی داری با نورسما وارد یه مسیر متفاوتی میشی. من بهت هشدارم و دادم. فراز میره پیش نورسما و کادویی که براش خریده بوده رو بهش میده و نورسما خیلی خوشحال و احساساتی میشه و جریان تست کیت رو به فراز میگه که 2 روز دیگه میتونن برای بارداری اقدام کنن. فراز میگه به نظرم اینجور چیزا به عشق مربوط میشه. اینجوری مناسب نیست. من اصلا اینطوری خیلی عصبی و استرسی میشم. میشه منو تحت فشار نذاری؟ صبح نیلای و ذوالفقار توی پارک همدیگه رو میبینن و گپ میزنن. سر میز صبحونه دوباره دعا میخواد از مشکلاتشون حرف بزنه که فاتح نمیذاره و میگه ما مشکلاتمون رو حل کردیم. از مهمونی که اصیل میخواد بگیره و قایق و اینجور چیزا عصبانی و عبدالله خان بهش میگه تو باید نشون بدی که صاحب خونه کیه. باید شرکت کنی. نورسما میخواد بعد از اینکه دوستش رو توی خونه دید با فراز شب برای مهمونی قایق بره و فراز میگه تو راهتو دور نکن. من از اون ور میام تو هم خودت بیا. آسوده میگه نورسما جون خودتو ناراحت نکن. من میام خونه و با هم دیگه میریم. اصیل با نورسما شوخی میکنه که اگر دوستت خوشگله اونم بیار. شوهر نیلگون به عمر زنگ میزنه و میگه فردا قراره که بریم ملاقات فورکان. بعد از رفتن عمر فاتح به آذرخش زنگ میزنه و میگه میخوام بیام ببینمتون. ایشیل میره اتاق دعا و میخواد باهاش صحبت کنه ببینه مشکلش چیه. به دعا میگه پسره که بهت خیانت نمیکنه. مرد درست و حسابی دیگه پیدا نمیشه. اگر کسی توی زندگیت نیست بشین سر جات و زندگیت رو بکن. یوسف میاد دیدن عبدالله خان که یه پرونده رو امضا کنه و وقتی که عبدالله خان بهش میگه هوای فاتح رو داشته باش، یوسف میگه البته نمیدونم که اون میخواد اینو یا نه. دیگه فاتح منو به چشم برادر بزرگترش نمیبینه. نمیخوام شکایت کنم ولی اون میخواد با بالهای خودش پرواز کنه. عبدالله خان میگه ولی باز تو هواشو رو داشته باش. نظرت راجع به اصیل چیه؟ یوسف میگه اگر فاتح اینو بشنوه عصبانی میشه ولی من ازش خوشم اومده. سعی میکنه با همه کارمندا خوب باشه و به نظر آدم درست حسابی میاد و هم دوستش دارن. فاتح اومده پیش آذرخش و جریان این که دعا میخواد طلاق بگیره رو تعریف میکنه و میگه من هر کاری که از دستم برمی اومده کردم ولی نمیدونم که چی میخواد. شما باهاش صحبت کنین بعد منو در جریان بذارین. آذرخش میگه فکر نمیکنم دعا انقدر دیوونه شده باشه که بخواد یه دفعه طلاق بگیره. حتما یه چیزی شده. من باهاش صحبت میکنم. سلماز خانوم وقتی که از خواب بیدار میشه و میفهمه که فاتح اومده بوده میگه چی شده؟ باز میخوان طلاق بگیرن؟ آذرخش عصبانی میشه از دست مادرش. ایشیل اومده خونه نیلای و برای سوتاپ و نیلای لباسای برند خریده و از نیلای سوال جواب میکنه که مصطفی چیزی یادش اومده یا نه. نیلای میگه یادش نمیاد اون روز اونجا چی کار کرده. انگار که حافظش به کل پاک شده. الان آرومه ولی اگر که مرخصش کنن نمیدونم چه جوری بشه. ولی من باید بفهمم که چه اتفاقی افتاده بوده که دست به این کار زده. ایشیل میگه میدونم که دوستش داری ولی ماها قبل عقلش رو از دست داده بود. دلیلی نداره که چیزی شده باشه. بعدم نیلای و سوتاپ رو برای اومدن به قایق دعوت میکنه. آذرخش با دعا قرار میذاره بیرون و میخواد بدونه که چرا دعا میخواد طلاق بگیره. دعا از دست فاتح عصبانی میشه که اومده اینا رو به مادرش گفته و میگه مشکل خود فاتحه. آذرخش میگه دخترم 3 روز نیست که این آدمو میشناسی. من بهت گفتم ازدواج نکنین ولی نتونستم جلوتو بگیرم. دعا میگه امکاناتی که خانواده‌اش جلوش توی سینی تقدیمش کردن چشمش رو گرفته. میگه چرا جدیم نمیگیری؟ وقتی هم که جدیش میگیرم شدت گیر دادناش بیشتر میشه. آذرخش میگه اگر دلیل منطقی برای طلاق داشته باشی من پشتتم ولی الان دلیل منطقی نمیبینم. بهت که خیانت نمیکنه، بد رفتاری نمیکنه، واقعا پدر فوق‌العاده‌ایه. دعا میگه هیچ منطقی پشت این نیست که خودتو به خاطر بچه زندانی کنی.
بعدم من یه خورده این روزا فکرم به هم ریخته. فاتح هم شلوغش کرده. به اینا نگاه نکن، ولی قصد من در کل طلاقه. شب دعا یه لباس دکولته پوشیده و فاتح که از در میاد ازش تعریف میکنه، ولی دعا محلش نمیذاره و کادوی فاتح رو هم قبول نمیکنه و با هم دیگه بحثشون میشه. وقتی که دعا میاد پایین، عبدالله خان زیاد از لباسش خوشش نمیاد ولی نمیتونه چیزی بگه. آذرخش صحبت‌های خودش و دعا رو با عمر در میون میذاره و عمر میگه من باهاش صحبت میکنم. همه مهمونا یکی یکی میان توی قایق و اصیل ازشون استقبال میکنه و فراز و دعا یکم با هم گپ میزنن و نور سما بهشون مشکوک میشه و وقتی میره پیششون و میگه چه خبره دارین چی میگین؟ فراز میگه هیچی، ما دوتا اونال زده هستیم. دعا میگه من چیزی نگفتم، چیزی رو سر من خراب نشه و میره و نور سما هم فراز رو نکوهش میکنه به خاطر این حرفش. عبدالله خان به عمر میگه چرا سر میز الکل هست؟ اصیل متوجه میشه و میخواد الکل رو از سر میزا جمع کنه، ولی عمر میگه نیازی نیست، هر کسی هر چی بخواد میخوره. عبدالله خان به ایشیل تذکر میده که جلوی بقیه نمیخوام مشروب بخوری. ایشیل به هوای دستشویی میره به فراز میگه برای من یه ذره مشروب بیار. نیلای و مادرش هم میان به جمع مهمونا میپیوندن و قایق شروع به حرکت میکنه. آبدین میخواد به سوتاب نزدیک بشه ولی سوتاب پسش میزنه. اصیل شروع میکنه به سخنرانی و از آسوده و فراز تشکر میکنه و از عبدالله خان و عمر هم همچنین، ولی محل فاتح نمیذاره. فاتح بعد از این حرکت اصیل میره یه چیزی رو به پلیس گزارش میده. دعا وقتی متوجه گزارش فاتح میشه میگه تو با آشوب و بلوا تغذیه میشی. فاتح میگه من مقصر نیستم، خودش تنش خارید. سوتاب که اصیل رو شناخته بوده میره باهاش آشنا بشه و بهش میگه من فامیل عبدالله خان مادر زن دامادشون هستم. اصیل میگه به هر حال مهمونمون هستین، ولی زیاد تحویلش نمیگیره و به آبدین میسپارتش. آبدینم پاشو فراتر از گلیمش میذاره و معلوم نیست چی به سوتاب میگه که سوتاب پرتش میکنه توی دریا. همون موقع هم پلیس دریایی میرسه و اصیل میگه جناب ما آشنا هستیم، خودش میاد بالا. پلیس میگه ما برای چیز دیگه ای اومدیم. بعد از بررسی میان میگن مخازن فاضلاب اصلا مناسب قوانین نیست. قایق توقیف میشه. اصیل متوجه فاتح میشه و فاتح میگه اونم تو همچین شبی؟ اصیل به فراز میگه یه مشکلی هست. باید قایق رو تخلیه کنی. فاتح ادامه میده که فاجعه بزرگیه. میاد پیش اصیل و میگه سلطان تو گفتی من یه کارایی میکنم قایق تفریحی و اینا میگیرم. دیدیم تازه اومدی تو جمعمون و گفتیم هوس کردی، ولی واقعا خرابکاری کردی. آسوده میاد به اصیل میگه بهت اعتماد کرده بودم، منو پیش این آدما رسوا کردی. اصیل زیر زبونی میگه حکم مرگت رو امضا کردی فاتح اونال. عمر با هاکان و وکیلشون میرن ملاقات پسر هاکان. فورکان همه چیز رو تعریف میکنه و اینکه اون شب با نامزدش توی یه بار بودن و با همدیگه بحثشون میشه و شب خیلی بارونی بوده. میخواسته نامزدش رو برسونه که وسط راه نامزدش میخواسته پیاده بشه و مجبور میشه که دختره رو روی یه پل پیاده کنه. از جریان بعدش هم خبر نداره. عمر یاد اون شب بارونی میفته که ماشینش به یه چیزی اصابت کرد ولی نفهمیده بوده که چیه. وکیل میگه اگر تو بهش نزدی حتما یکی دیگه بهش زده و فرار کرده. مرسی که تا اینجا همراه هم بودین. دوست دارم نظر مثبت یا منفیتون رو راجع به سناریوی فصل 4 سریال بدونم. تا ویدیوی بعدی خدا نگهدار.